ناچار کوتاه اومدم که ای کاش نیومده بودم، که ای کاش اون روز بیشتر پافشاری میکردم و جوفامو توی یک کفش فرو میکردم که تو خونمون بمونیم و لااقل کمی بیشتر لذت ببرم از گوشه و کنار اون خونه‌ای که شده بود رویای هر شبم. حال جفتمون گرفته شده بود و تنها دلخوشیمون این بود که 5 روز دیگه با خیال راحت میریم تو خونه‌ای که حالا با حسرت و آه ازش زده بودیم بیرون. اون روز عمران منو برد یه مزون لباس عروس که تازگی به شهرمون اومده بود و صاحب مزون مدعی بود لباساشو از فرنگ میاره. به چشم من تک تک لباساش قشنگ بودن و انتخاب واقعا سخت بود، اما عمران متخصصانه نظر میداد و از هر کدوم یه ایراد عجیب و غریب میگرفت. این یکی پف آستینش زیاده، اون یکی قد و کوتاه نشون میده، این یکی زیادی بلنده، این ساتنش مرغوب نیست. منم این بچه‌ای که با مادرش اومده خرید فقط لباس تن میکردم و اصلا حرفی نمیزدم. صاحب مزون از دست عمران کلافه بود، جوری که خیال میکرد این ایراداش واسه نگرفتن لباس و دست به سر کردنشه. مادا میشه اونی که توی ویترین گذاشتی بیاری؟ از اولم اون چشممو گرفته بود، انگار سوای همه این لباساست. صاحب مزون که تمایه لهجه فرنگی داشت نفسشو با کلافگی بیرون داد و گفت آقا هیچ میدونی چند تا لباس پوشیده عروستون؟ اون لباس نه تنها آوردنش سخته که حتی اجارش هم از همشون بیشتره. عمران همون جور که چشم از لباس بر نمی داشت سر تکون داد و گفت مهم نیست، بیاریدش لطفا. خسته و کلافه روی صندلی نشستم تا صاحب مزون به سختی لباس عروس دنباله دار رو از تن مانکن توی ویترین در بیاره. با احتیاط لباس آورد و کمک کرد تنم کنم. لباس سنگینی بود و الحق که عمران حق داشون همه پافشاری کنه واسه پوشیدنش. یقه دلبری و آستینای گیپور و دامن دنباله داری که 1.5 متر طولش میشد. سوق زده دستی به مرواریدای روی سینش کشیدم و گفتم خیلی قشنگه. چشمای عمران برق میزد و لباش خندون بود. صاحب مزون که میدید بالاخره یکی از کاراش به چشم عمران اومده، لبخند پرغروری نشونده بود کنج لبشو با افتخار از کارش تعریف میکرد. ساعت نزدیکای 2 ظهر بود و من و عمران هنوز توی مزون بودیم. دلهره افتاده بود به جونم که مبادا آقام رو ترش کنه از زیر برگشتنم. مادام به سلیقه خودش تاج ظریفی هم توی جعبه گذاشت. عمران بدون هیچ جونه زدنی هزینه خرید لباسو روی میزش گذاشت. به علاوه انعام دخترکی که بیشتر از 10 تا لباس عروس تنم کرده بود و فردست صاحب مزون بود. چشمای صاحب مزون با دیدن پول روی میز که مبلغ زیادی هم بود حسابی برق زد. توی اتومبیل که نشستیم هر زده رو کردم بهش و گفتم چه کاری بود آخه؟ میشد همین لباسو با 1/5 این هزینه اجاره کرد. لبخند زد و همون جور که پاشو روی گاز فشار میداد گفت دلم میخواد یادگاری بمونه و هر سال توی اون تاریخ تنت کنی. خدا رو چه دیدی؟ شاید بعدها دخترمونم دلش بخواد لباس عروس مادرش رو بپوشه. ته دلم کیلو کیلو قند آب شد از حرفش و لبخند گل و گشادی نشست روی لبم. ولی رکسانا یادت باشه به کسی نگی با هم رفتیم لباسو گرفتیم ها. میدونی که بزرگترا چجورین. حالا هی میخوام بگن شگون نداره که دوماد تا شب عروسیش عروسشو با رخت عروسی ببینه. حتی نگو رفتیم خونه خودمون. باشه؟ با توجه به اینکه حساسیت بزرگترا رو میدونستم سر تکون دادم و گفتم خیال تخت. اون روز وقتی برگشتم خونه آقام هنوز نیومده بود و من یه نفس راحت کشیدم از نبودنش. اما خانجون مشکوک نگام میکرد. حقم داشت. بیشتر از 5 ساعت تو شهر چرخیدن کار مسخره‌ای بود که تو کت هیچ آدم عاقلی نمیرفت. اون 5 روز باقی مونده تا عروسی عین برق و باد گذشت. کل اون روزا خونه شلوغ و پر رفت و آمد بود و من دیگه نتونستم عمرانو ببینم. بازم میگم عاشقش نبودم، ولی عجیب دلبسته بودم به محبتش، جوری که وقتی نمیدیدمش خلقم گرفته و دلم تنگ میشد. روز عروسی مهتاج و شوهرش امیرآقا و زهره خانم اومدن دنبالم تا منو ببرن آرایشگاه. چشمم میچرخید پی عمران. مهتاج که فهمید دنبال چی میگردم خنده مرموز و زیرکانه‌ای کرد و گفت عروس خانم پی آقا دومادش میگرده. رکسانا خانم داداشم نباید شما رو تا اسب ببینه، میگن شگون نداره. لحن داشت مشتیش اونقدری با اون قیافه بزک کرده و موهای میزان پیلی شدش ناهمخون بود که خندم گرفت. زهره خانم توی یکی از بهترین آرایشگاه‌های شهر وقت گرفته بود. آرایشگری که 3-4 تا زیر دست داشت و هر کدوم یک کاری انجام میدادن. یکی صورتمو اصلاح میکرد، اون یکی موهامو لای بیگودی میپیچید، یکی دیگه انگشتای دست و پامو لاک قرمز میزد و خود فرحناز خانم روی صندلی نشسته بود و با ادا اطوار قهوه تلخ میخورد تا وقتش بشه و صورتم آرایش کنه.
زهره خانم با ذوق نگام میکرد و هر اسگاهی یه مش بادوم و کشمش تو دهنم میذاشت و مجبورم میکرد بجوام. لحظات شیرین و خوشی بود. با وجود درد بند اصلاح و نظر دادنای پی در پی محتاج، با وجود غرغرای الکی فرهناز خانم تو سر شاگردای بیچاره و خستگی من از مهمونداریای این مدت، با وجود همه اینا دلم خوش بود و خیالم راحت. ساعت 5 عصر بود که فرهناز به صورت نمایشی پد کرم سفید کنندش رو روی صورتم تاب داد و فوت کرد و بهم گفت: بفرمایید خانم حاجی، ببین چی درست کردم واسط، شده ماه شب 14. زهره خانم با ذوق نگام کرد. عروسم خودش ماه بود فرهناز خانم، شما ماهترش کردی. فرهناز پشت چشمی نازک کرد و بهم اشاره کرد از روی صندلی بلند شم. به کمک محتاج و شاگردا لباس عروسم رو پوشیدم و سعی کردم به روی خودم نیارم که قبلا این لباس رو دیدم و هم پای بقیه از سلیقه عمران تعریف کردم. بیا اینجا جلوی آینه وایسا، خودتو ببین. به حرف محتاج خرامان راه افتادم سمت آینه قدی ته سالن. نگاهم میخه صورت دخترک ظریفی بود که لباس عروس توی تنش حسابی برق میزد. ابروهای کم و نیم حسابی باریک شده بود و موهای خرمایی رنگم بالای سرم جمع شده بود. دیگه خبری از اون سیبیلای یک در میون پشت لبم نبود. بغض کرده لبخند زدم. رکسانه چند ماه پیش کجا و این دخترک مظلوم الان کجا؟ با صدای بوق ماشین آقا رضا از فکر بیرون اومدم. رکسانا جان، بیا بریم دیگه، دیر میشه. دنباله لباسم و دور دستم تاب دادم و با یه تشکر سرسری از آرایشگر پشت سر زهره خانم از سالن زدم بیرون. بازم خبری از عمران نبود. زهره خانم میگفت ایشالا بعد از عقد میبینیش. تو دلم غوغا به پا بود. دلهوره هجوم آورده بود به دل بیچارم. آقا رضا دستش رو بوق ماشینش گذاشته بود و دست بردار نبود. محل شلوغ بود و بچه‌ها تا چشمشون به ماشین افتاد با جیغ و داد دویدن سمت خونه آقا تا خبر رسیدن عروس رو بدن. کوچه شلوغ بود. ریسه های رنگی که به دست صدای رضا از این سر کوچه تا اون سر کوچه بسته شده بودن انتظار غروب خورشید رو میکشیدن واسه خودنمایی. اصغر آقا قصاب محل گوسفند چاق و فربه‌ای رو دم روی زمین خوابونده بود و چشم میچرخوند پی عروس تا راه پیش پاشو قرمز کنه. زهره خانم دستمو گرفت تا میون شلوغی جمعیت و دود اسفندی که خاله ملوک را انداخته بود زمین نخورم. به سختی از میون جمعیت وارد حیاط شدم. خاله ملوک در مهمون خونه رو باز کرد و گفت: از این طرف بیا دورت بگردم. بیا اینجا. از زیر تور روی صورتم سفره عقد پهن شده وسط اتاقو میدیدم. خاله ملوک همون جور که دستمال توی دستش بود و با صدای ساز و دهل میرقصید کمک کرد روی صندلی بالای سفره بشینم. کیپ تا کیپ اتاق مهمون نشسته بود. رسم بود مراسم عقد تو خونه پدر عروس برگزار میشد. برای ما هم همینطور بود. و بعدش مراسم عروسی تو خونه هر دومون. لبخند به لب به جمعیتی نگاه میکردم که وسط اون شلوغی اتاق سعی داشتن با همدیگه برقصن. صدای ساز و دهل که قطع شد همه شروع کردن غرغر کردن. چی شد یهو؟ داشتیم گرم میشدیم. خانوما لطفاً یه گوشه بشینید، عاقد میخوان خطبه عقد رو بخونن. یه راه هم باز کنید آقا داماد وارد بشن. خواهشم بیوه و دو بخته هم تو اتاق نباشه. لب و لوچه همه آویزون شده بود به جز منی که 5 روز بود عمران رو ندیده بودم و خیلی دلم براش تنگ شده بود. با صدای کل کشیدن زنای مجلس سر بلند کردم. خودش بود، خوش قیافتر و مرتبتر از همیشه. یک کت و شلوار مشکی پوشیده بود و یه پیراهن سفید و کراوات قرمز بسته بود دور گردنش. شاخ گل ریز و خوش رنگی دقیقاً همرنگ دسته گل توی دستش تو جیب بغل کتش گذاشته شده بود. هی رکسانا، چرا عین شوهر ندیده ها نگاه میکنی؟ زشته، حرف در میارن واسط. با این حرف زهرا خجالت زده لب به دندون گرفتم و سر به زیر انداختم تا عمران کنارم بشینه. با سکوتی که توی اتاق حکم فرما شد و عطر آشنایی که زیر مشامم پیچید قلبم شروع کرد تپیدن. آقا تو راه رو پشت در نیمه باز کنار آقام و حاج حسن نشسته بود و شرایط عقد رو میخون. بعد از چند لحظه که سفره قند بالا سرمون گرفته شد تازه تونستم تو آینه نگاش کنم. داشت نگاه میکرد و تا نگاهمون به هم گره خورد لبخند شیرینی زد و چشماشو روی هم فشار داد که یعنی آروم باش. عاقد از مهریم گفت و شروط ضمن عقد. صدای حاصل از کوبیده شدن کله قندایی توی دست زهرا بود و پچ ریز مهمونا سر مهریه نسبتاً زیادم. دوشیزه محترمه مکرمه، خانم رکسانا محمدی، فرزند صابر. آیا وکیلم شما را به عقد دائمه آقای عمران احمدی فرزند حاج حسن احمدی در بیاورم؟ زهرا هول زده گلو صاف کرد و گفت: عروس رفته گل بچینه حاج آقا، هنوز نیومده.
صدای خنده حاج آقا و همه مهمونا بلند شد. دوباره تکرار همون حرفا و مزه پرونیای زهرا. برای بار سوم عرض میکنم. دوشیزه خانم، وکیلم. لبای خور شدم رو با زبون تر کردم و تا خواستم حرفی بزنم این دفعه های قبل زهرا پرید میون کلومم. عروس خانم زیر لفظی میخواد. عصبی و کلافه بودم و سعی میکردم حرصم و با فشار دادن دندونام روی هم خالی کنم. زهره خانم با خنده از توی کیف دستی کوچیکی که دستش بود یه جعبه مخملی در آورد و اومد کنارم. قربون لفظش برم، قابلشو نداره. خجالت زده از قربون صدقه هاش صورتم گور گرفت. هدیه زهره خانم علنگوی پهن و گشادی بود که همون لحظه تو دستم کرد و منتظر کنارم وایساد. دستپاچه میون مهمونا دنبال خانجون گشتم. ته اتاق کنار در وایساده بود و با چشمای خیس اشکش نگاه میکرد. قبل از اینکه بغضم سرباز کنه لب زدم. با اجازه پدر و مادرم و باقی بزرگترا، بله. طول کشید تا همه و شلوغی مجلس فروکش کنه و صدای عاقد به گوشم برسه. شاداماد، شما هم اجازه میدین خطبه عقدتون رو جاری کنم بابا جان؟ دیگه بدون هیچ خجالتی از توی آینه نگاش میکردم و اونم همون جور که زور زده بود به هم لب زد. بله، با کمال میل. عاقد شروع کرد به خوندن خطبه عقد و ته دل من پروانه های رنگی شروع کردم به بال زدن. تموم شده بود تموم ترس و دلهره هامو. حالا به قول خودش فقط خدا میتونست ما رو از هم سوا کنه. دقیقاً روز 5 فروردین ماه بود که من و عمران به عقد هم در اومدیم و جلوی چشم کل فامیل حلقه تو دست هم کردیم و کام همو با انگشتای عسلی شیرین کردیم. تور روی صورتمو که برداشت پیشونیمو بوسید و من نه تنها از برخورد لباش با صورتم حس بدی بهم دست نداد که حتی لبخند نشست روی لبم. خودمم باورم نمیشد که دوباره بتونم مردی رو کنارم قبول کنم. اونم بعد از اون عشق آتشینی که داشتم. قشنگ بودی، قشنگترم شدی، چش خوشگله. سنگینی نگاه مهمونا رو روی خودمون حس می‌کردم و نمیدونستم باید چی جوابشو بدم. واسه همینم فقط به یه لبخند محجوب اکتفا کردم. هوا داشت تاریک میشد که حاج حسن اعلام کرد مهمونای دوماد باید برگردن خونه حاجی. عمران از جاش بلند شد و دستمو تو دستش گرفت. مواظب خودت باش، چش خوشگله. شب میام دنبالت. تو امانت منی دست خودتا. سه لب گفتم چشم. خندید و رفت. اون لحظه ها حس می کردم خوشبخت ترین عروس دنیا. منی که اون مصیبت ها رو از سر گذرونده بودم و حالا شده بودم عروس مردی که اونقدر فهم و درکش بالا بود. چیزی دیگه کم نداشتم و کم بوده نداشته هم رو هم با خوبی عمران حس نمی کردم. با رفتن حاج حسن و مهموناش خونه خلوت‌تر شد. خانجون کنارم وایساد و گونمو بوسید و گفت قربونت برم، چشمم کف پات، نمردم و امروزم دیدم. بغلش کردم و بغض گلومو گرفت. خیال میکردم خدا دلش به حال پدر و مادرم سوخته که عمرانو سر راه هم گذاشته. اما حیفا و دریغا که نمیدونستم چه تقدیری واسم رقم زده. خانجون که رفت زیر گوش زهرا لب زدم. زندایی فوزیه نیومده؟ اخماشو در هم کرد و گفت به جهنم که نمیاد، اصلا بهش فکر نکن. والا از قدیم گفتن دختر پله و مردم رهگذر. نمیشه تا یکی از یکی خواستگاری کرد و ردش کردن قهر کنه و دیگه قطع رابطه کنه. البته که مهم خود داییه که اونم اومد و کل کوچه رو واسط ریسه زد. ناراحت لب ورچیدم و چشم ازش گرفتم. هر کاریم میکردم ته دلم نگران کافه و اتفاق افتاده بینمون بود. با اینکه دلم قرص بود به عمران، اما دلهره گاهی عذابم میداد. نیومدن زندایی فوزیه به جشن عروسی یه دلهره محوی انداخته بود به جونم و هر کاری میکردم که نادیدش بگیرم بیفایده بود و انگار هر از گاهی یکی چنگ مینداخت به دلم. موقع شام بود که کمی سر و صدا و شلوغی مجلس کمتر شد و قلب من یکم آروم گرفت. تک و تنها توی مهمونخونه نشسته بودم تا زهرا سفره مخصوص عروس داماد و واسمون پهن کنه. از پنجره اتاق میتونستم شلوغی توی حیاطو ببینم. دایی رضا بالا سر دیگه پلو نشسته بود و دیسا رو پر میکرد. خانم بزرگه دستشو به کمرش زده بود و یه تای ابروی سفید شدهشو بالا داده بود و به خیال خودش به کار بقیه نظارت میکرد. هر کسی مشغول یه کاری بود، حتی بچه‌ها. که یهو وسط اون همه شلوغی چشمم خورد به آقام که میون راه پله‌های زیرزمین ایستاده بود و با صورت در هم با کسی بگو مگو میکرد. اون شب کوچکترین چیزی منو به هم میریخت، چه برسه به دیدن آقام توی اون وضعیت. گردن کشیدم ببینم روی صحبتش با کیه که دیدم روبروش اکبری، یکی از شاگردای حجرش وایساده. معلوم بود حسابی گند زده که آقام اونجوری مؤاخذش میکنه. میگم رکسانا، خبر از عمران نداری؟ باید بیاد اینجا با هم شام بخوریم.
همون جور که نگاهم با آقام بود لب زدم. نه، خاله گفت یکی رو میفرسته پیش. زهرا کلافه نفسشو بیرون داد و از اتاق زد بیرون. آقام انگشت اشاره‌شو به سمت اکبری نشونه گرفته بود و هی تهدیدوار تکونش میداد و اکبری بیچاره هول و دستپاچه سر تکون میداد. احساس کردم سرم از شدت اضطراب و دلهره داره منفجر میشه و نیومدن عمران دلهرمو بیشتر میکرد. آقام با حرص و عصبانیت اکبری رو از حیاط بیرون کرد. یا شایدم فرستادش به یه کاری. نفهمیدم. ولی از چهره درهم و عصبی خانجون و خاله ملوکم میشد فهمید اتفاقی افتاده. سفره تک تک اتاقا داشت جمع میشد و هنوز عمران نیومده بود. زهرا چند باری با صورت درهم و بغ کرده اومد سراغم و اصرار کرد غذامو تنها بخورم. ولی قبول نکردم. چشمم به دیس پلوی زعفرونی وسط سفره بود که زهرا سعی کرده بود خیلی قشنگ کنارش تهدیگ بذاره و گوشم به پش مهمونایی که از دم در مهمونخونه رد میشدن و از نیومدن دوماد میگفتن. حالم لحظه به لحظه خرابتر میشد. دیگه مطمئن بودم یه اتفاق بدی افتاده و همه سعی دارن ازم مخفی کنن. کلافه از کنار سفره بلند شدم تا برم سر وقت خانجون. دیگه تحمل نداشتم یه گوشه بشینم و دندون سر جگر بذارم. فکر این که یه بلایی سر عمران اومده باشه عذابم میداد. هنوز پامو از مهمون خونه بیرون نذاشته بودم که یکی بازومو چنگ زد. رکسانا، خاله، فعلا توی اتاق باش. یکم اوضاع قاراش میشه. مظلوم نگاش کردم و گفتم خاله، چی شده؟ آقام چرا عصبی بود؟ عمران چرا؟ اما هنوز جملم تموم نشده بود که با صدای عربده هایی که گوش فلک رو کر می‌کرد حرفمو نصف ول کردم. مرد جوانی در حالی که چماق بزرگی توی دستش بود وسط حیاط وایساده بود و عربده می‌کشید. حاج صابر، کجایی با غیرت؟ کجایی؟ بیا ببین مهمون اومده واسط. کجایی که ببینی بالاخره اومدم. انگار سر جام خشکم زده بود. صداش صدای کاوه بود. ولی صورتش اونقدر زخمی و برم کرده بود که نمیشد شناختش. و اما از زبان کاوه بشنویم که از اون روز شوم که رکسانا از سوی بقالی مجید ازش جدا شد تا شب عروسی کجا بود و چه بر سرش اومد. چرا این مدت نبود؟ 6 دی ماه، روز خواستگاری پسر حاج حسن از عشق من رکسانا. با حس سوزش عمیقی گوشه ابروم چشمامو از هم وا کردم. همه جا تاریک بود و یه چراغ نفتی کوچیک چند متری اون طرفتر از من کم نور و بیجون میسوخت. دست و پاهام با تناب ضخیمی به هم بسته شده بود و روی زمین سرد و لخت خوابیده بودم. با حرص خودم رو روی زمین کشیدم. اما دریغ. پاهام به ستون پشت سرم بسته شده بود و یه قدمم نمیتونستم تکون بخورم. کلاف سرم رو روی زمین کوبیدم و درد بدی دقیقاً پشت سرم پیچید. دردی که باعث شد یادم بیاد چجوری و چرا اینجا. چشمامو از حرص روی هم گذاشتم و داد زدم. لا مروت، اگه مردی بیا دستامو وا کن. یادم اومد مستقیم از بقالی مجید راه افتادم سمت خونه تا با مادرم حرف بزنم. میخواستم هر جور شده قبل حاج حسن و اهل خونش برم خواستگاریش. اما انگار اون از من زرنگ‌تر بود و خوب بلد بود چه جوری و کجا چند نفر رو اجیر کنه که بریزن سرم و نذارن برسم خونه. نامرد، تمام هنرت همینه؟ بسپاری از پشت سر بریزن سرم و خفتم کنن؟ مرد بودی خودت میومدی سر وقتم. اینا رو گفتم و هرسی تکونی به بدنم دادم و دوباره هوار زدم. بیا دستامو وا کن بی صفت. صدام تو محبتی تاریک پیچید و هیچ کس جوابمو نداد. دور تا دورمو نگاه کردم. یه جایی بود شبیه انبار، مخروبه و تاریک. سقف بلند شبیه سلاخ خونه بود و دیوارای سیاه شبیه تعمیرگاه. از پس پنجره‌های ریز بالای در بزرگ فلزیش سیاهی آسمون رو دیدم و ترس برم داشت. نه ترس از تنهایی و خفتگیر شدن، ترس از زمان و تاریخی که توش گیر افتاده بودم، ترس از دست دادن رکسانا. عصبی و کلافه پا کوبیدم به ستون و هوار زدم. بی شرف، مگه اینکه دستم بهت نرسه آتیشت میزنم. اما فقط بازتاب صدام بود و چند لحظه بعدش سکوت مطلق. ساعت چند بود؟ یعنی الان اون بی شرفه فکل کراوات کرده تو خونه حاجی نشسته تا رکسانای من واسه چایی ببره. حتی از فکرشم تنم گر میگرفت. سیبک گلون قلمبه شده بود و چشمام میسوخت. تون تون پلک زدم تا اشکم نریزه. مرد که گریه نمیکنه کاوه، اما مرد عاشق گریه میکنه. تو خلوت خودش اشک میریزه و به خداش التماس میکنه. خدایا خودت به دادم برس. خدایا نذار ازم بگیرنش. تو که خوب میدونی اون همه دار و ندار منه. با یادآوری چشمای مظلوم و قشنگش بغضم شکست. آخرین باری که گریه کرده بودم کی بود؟ یادم نمیومد. زمان منو عین سنگ بار آورده بود. شاید آخرین باری که اشک ریخته بودم 17-18 سال پیش بود.
اون شبی که مطمئن شدم آقام رفته و دیگه بر نمیگرده. شبی که مادرم تا سحر ناله و نفرین کرد به جون شوهرش و اون زن بدکاره خیالیش. مادرم مطمئن بود یکی نشسته زیر پای شوهرش، ولی منی که آقام خودم بود باور نمی‌کردم. دلم می‌خواست جنازه‌شو واسم بیارن، ولی این حرفا پشتش نباشه. مردم محل نگن محمد نونوا زیر سرش بلند شده و زن و 3 تا بچه‌هاشو ول کرده به امون خدا. با حرص سرمو زمین کوبیدم و داد زدم: آخ آقا همش به خاطر تو بود. به خاطر تو و کثافتکاریات بود که حاجی منو داخل آدم حساب نمی‌کرد. منی که یه عمر جای تو جون کندم و دختر تو عروس کردم، حقم این نبود. سینم به خسخس افتاد و نفسام به زور در می اومد. قلبم داشت آتیش می گرفت و هیچ غلطی نمیتونستم بکنم. تقلا کردم واسه آزاد کردن دستام، ولی بیفایده بود. نامرد یه جوری گره رو گره بسته بود که خیالش تخت باشه تا خودش نیاد نمیتونم راحت شم. داد زدم و مچ دستامو پیش دادم، ولی هیچ فایده‌ای نداشت جز کنده شدن پوست دستم. نمیدونم چقدر گذشت. سینه خستم میگفت زمان زیادی گذشته، ولی آسمون پشت پنجره هنوزم سیاه بود. خسته و بیرمق چشمامو رو هم گذاشته بودم که صدای پای یه نفر رو حوالی انبار حس کردم. هول شدم و سعی کردم تکونی بخورم، ولی فایده‌ای نداشت. داد زدم: هی، کی اونجاست؟ یکی به دادم برسه. سایه بلند و باریکش رو از زیر در دیدم و چشمامو تنگ کردم تا ببینم کیه. صدای جیرینگ جیرینگ دست کلیدش به گوشم خورد. ساکت شدم. در انبار رو باز کرد و اومد سمتم. چه خبرت اینقدر هوار میزنی؟ شوکه نگاش کردم. اکبری بود، غلام حلقه به گوشه‌هاش صابر. یه قابلمه بخچه پیچ شده گذاشت کنار پامو، خودش هم نشست. اینجوری نگام نکن. حقت بود بیشتر کتک بخوری. حق کسی که دنبال ناموس مردم میفته بیشتر از ایناست. باورم نمیشد. یعنی من به دستور حاج صابر زندونی شده بودم. اخمامو در هم کردم و گفتم: یعنی چی؟ یعنی حاجی گفته بیفتی به جون منو اینجا قل و زنجیرم کنی؟ بی خیال گره بخچه قابلمش رو با کرد و عطر دمی گوجه پیچی تو فضایی که تا چند دقیقه پیش فقط بوی خاک بود و نم بارون. میخواستی چیکار کنه کاوه؟ از توی کله خر هیچی بعید نیست. امشب قرار بود حاج حسن بره واسه خواستگاری دخترش. ترسی توی علم شنگ راه بندازی، گفت بیارمت اینجا تا وسطشون انجام بشه بعد ولت کنم. مخم از شنیدن حرفاش سود کشید. عصبی و پرهرس خودمو تکون دادم و گفتم: یعنی چی اکبری؟ الان ساعت چنده؟ واکن این دست و پای 20 صحابو تا بیچاره نشدم. وحشت زده کمی ازم فاصله گرفت و گفت: دیگه کار از کار گذشته. دم سحر شده. اونا هم حتمی تا الان بله دادن رفته. فریاد زدم. نه، فریاد نبود. نره بود. نرستم و گفتم: واکن بهت میگم دست و پامو. واکن وگرنه. دم سحر بود. یعنی کار از کار گذشته بود. ولی نه. رکسانای من بله نمیداد. اون حتمی تا الان چشم به راهم نشسته. مظلوم و بیچاره نگاش کردم و گفتم: اکبری التماست میکنم دستامو واکن. ببین دختر حاجیم منو میخواد. حاجی میخواد به زور شوهرش بده، ولی اون دلش به منه. اکبری پوزخندی زد و گفت: اون دختر هیچی حالیش نیست. وگرنه تو کجا؟ پسر حاج حسن کجا؟ یارو 3 تا حجره به نامشه. اون وقت تا دیروز بارکش این و اون بودی. معلومه حاجی دختر به تو نمیده. گوره بابای دل و عشق و عاشقی. حالا هم اینقدر قول دوربازی در نیار. اون دهنو واکن تا 2 تا قاشق غذا بذارم دهنت، نیفتی بمیری خونت بیفته گردن من بدبخت. با رنج کوبیدم زیر قاشقی که جلوی دهنم گرفته بود. اکبری من که تا آخر عمرم اینجا نمیمونم. به خدا که وقتی آزاد شدم زندت نمیذارم. هرسی نگام کرد و گفت: اصلا به درک. گیریم که از گشنگی مردی. کس و کار درست درمونی هم نداری که بخوام پی خونتو بگیرن. اون حرف میزد و من داشتم خفه میشدم. این جماعت واسه خونه تو رگمم اهمیت قائل نبودن، چه برسه به عشق تو قلبم. تا صبح اکبری پیشم بود و چند باری اصرار کرد که غذا بخورم، ولی لب نزدم. به خیال خودم میخواستم با غذا نخوردنم گیرو کشی کنم، ولی انگار حاجی بعد ازم ترسیده بود و حسابی از اکبری زهر چشم گرفته بود که کوتاه نیاد. 3 روز تموم توی اون انبار زندونی بودم. اکبری اونقدری ازم میترسید که حتی واسه دست به آب رفتنم دست و پاهامو وا نمی‌کرد. توی نجاست خودم غلط می‌زدم و به حاجی و دار و دستش بد و بیراه میگفتم. اکبری از وضع به وجود اومده کلافه بود. هرچی اصرار میکرد چیزی نمیخوردم و هرچی اصرار میکردم اون دست و پامو وا نمیکرد. شده بودم عین دیوونه ها. نمیدونستم کجام، نمیدونستم داره چی به سرم میاد. فقط تعداد طلوع و غروب خورشید دستم بود و دعا میکردم رکسانا پا رو دلش نذاره، ازم ناامید نشه، بله رو نده، مجبورش نکنم بله بده.
موقع نهار اکبری ترسیده به هم نزدیک شد. پسر، رنگت پریده. با کی داری رج میکنی آخه؟ دهنتو باز کن، بذار یه چیزی بذارم دهنت تا ببینم حاج صابر چه خوابی واسط دیده. اونقدر توی این 3 روز داد و بیداد کرده بودم و چیزی نخورده بودم که بدنم دیگه جونی نداشت. ولی غیرتم قبول نمی‌کرد لب به چیزی بزنم. ناله کردم و التماسوار بهش گفتم اکبری، جون مادره، دستامو وا کن. بذار لااقل به خانوادم خبر بدم. بیچاره ها حتمی تا الان سکته کردن. کلافه و سردرگم تکون داد و گفت نگران اونا نباش. حاجی یکی رو فرستاده بهش رو بگه برگشتی تهران. اکبری با این حرف آب پاکی رو ریخت رو دستم. حاجی دیگه شمشیرش رو از رو واسم بسته بود و فکر همه چیزو همه جا رو کرده بود. کاوه، بیا و کوتا بیا. این حاج صابر ما راضی نیست تو بشی دومادش. الانم هر کاری لازم بدونه میکنه تا نظر تو قبل عروسی اونا برگردی شهر. پس بی خودتو منو عذاب نده. چی میگفت واسه خودش؟ عروسی رکسانا با اون پسره فکل کراواتی. پس من چی؟ منی که یه عاشقش بودم و به عشقش شبا تا سحر سگدو میزدم. تو تمام عمرم تنها چیزی که از خدا خواسته بودم رکسانا بود و حالا توی این شرایط که به عروسیش فکر میکردم حالم خراب میشد. خون به مغزم نمیرسید و دلم میخواست داد بزنم و به همه بگم اون مال منه. یهو این دیوونه ها خندیدم و گفتم اکبری، برو به حاجیت بگو آسمونم به زمین بیاد، دخترش مال منه. دلم میخواست تو صورتش داد بزنم و بگم بخواد نخواد دخترش زن من شده، ولی دلم رضا نمیداد. دلم نمیخواست رکسانای من جلوی چشم همه سکه یه پول بشه. من اگه اون کارو کردم فقط میخواستم اونو مال خودم کنم. فردای اون روز حاج صابر اومد انبار، ولی خودشو نشونم نداد و بعد از پچ کردنش با اکبری فهمیدم اومده. توی اون وضع داغون خودمو زدم به خواب تا راحت حرف بزنم، تا شاید چیزی دستگیرم بشه. که با شنیدن خبر نامزدی رکسانا و پسر حاج حسن سقف انبار آوار شد رو سرم. نتونستم جلوی خودمو بگیرم. شروع کردم داد زدن و گفتم حاج صابر، نکن سر جدت، نکن این کارو. تو رو به جون عزیزت قسم میدم بدبختم نکن. حاج صابر. به زور خودمو تکون میدادم و فریاد میزدم. دیگه نه درد پشت کتفم مهم بود، نه سوزش ساییدگی های دستم زیر طناب. قلبم داشت آتیش میگرفت و کسی به دادم نمیرسید. حاجی، به جون خودش قسم که عزیزترین آدم زندگیمه. اگه ازم بگیریش دنیا رو با آتیش میکشم. حالا ببین، تا قیامت که نمیتونی تو این خراب شده نگه هم داری. شده حتی بچه هم تو شکمش باشه میرم سر وقتش. من دیوانه‌وار عاشقش بودم و اون لحظه تو اون حال خراب نمیفهمیدم چی دارم میگم و چه جوری با رگ غیرت حاج صابر بازی میکنم. تو چشم هم زدنی در فلزی انبار با لگد باز شد و با صورت سرخ حاج صابر رو در رو شدم. هرسی و تون قدم برداشت سمتم و بی هوا یه لگد زد تو شکمم. چه شکری خوردی؟ تو اصلاً با اجازه کی اسم دختر منو به زبون میاری؟ یه کاری نکن بدم یه بلایی سرت بیارن که حتی یادتم نیاد ننت کیه و آقات کیه. در حالی که از درد به خودم میپیچیدم ملتمسانه نگاش کردم. حاج صابر، خبت کردم، اصلا گوه خوردم، ولی نکن این کارو. تو که خودت میدونی دل دخترت با منه. آخه چرا؟ نذاش حرفم تموم بشه. حمله ور شد سمتم و گلومو تو چنگش گرفت و فشار داد. میبندی دهنتو مردک یا ببندمش برات؟ یا اون با خون دل دختر بزرگ نکردم که بدم به توی بیک سکار. یه جوری گلومو با هرس فشار میداد که قشنگ مشخص بود به خونم تشنه است. اکبری اومد وسط و گفت حاجی، ولش کن، تو رو خدا تا نکشتیش. خونش میفته گردنمون، بدبخت میشیم ما. به اجبار اکبری حاجی بی خیال شد و ازم فاصله گرفت. به سرفه افتاده بودم و اکبری وحشت زده سعی داشت شنقلوبی آب بریزه تو حلقم. حالم که کمی جا اومد سرم روی زمین گذاشتم و چشمامو رو هم فشار دادم. هر از گاهی به سرم میزد بهش بگم دخترش دست خورده منه، ولی دلم نمیومد. این دور از انصاف بود. حاجی همون جور که با نفرت زل زده بود بهم صورتشو در هم کرد و گفت اکبری، باید از اینجا ببریش. اینجوری که نمیشه، گند همه جا رو برداشته. یه مدت بیشتری باید نگهش داری تا قضیه ختم به خیر بشه. من، کاوه، پسر قلدر محله، کسی که نصف شهر واسش سرخم میکردن، تو اون وضع ناجور با دست و پای بسته کف انبار افتاده بودم و حاج صابر نگاه رقتبار نثارم میکرد. اکبری با ترس رو به حاجی گفت حاج صابر، من نگرانم. خانواده‌اش چی؟ نکنه آژان خبر کنن. حاجی پوزخندی زد و گفت خیال تخت، این پسره اینقدر بی صاحب هست که کسی سراغشو نگیره. غرورم لحظه به لحظه بیشتر زیر پای حاجی له میشد. بیا بیرون تا بهت بگم چی کار کنی و کجا ببریش. حاجی و اکبری که رفتن با هرس سرم روی زمین کوبیدم و نالیدم بی ارزه، کاوه بی ارزه، حقته، همش حقته.
حالم خراب و داغون بود، ولی یه نور امید کمجونی ته دلم بود. نور امیدی که از ترس تو چشمای حاجی میگرفتم. حاجی داشت وقت میکشت و این نشون میداد هنوز کار از کار نگذشته. کلافه و سردرگم چشامو رو هم فشار دادم. اسکریم، کرم تو شکر. ببینم چیا دیگه قراره سرم بیاری. انگار یادت رفته من فلک زده بدبختم، بنده خودتم. اون روز هاش صابر رفت و چند ساعت بعدش 2 مرد یقو رو گردن کلوف اومدن انبار. اکبری که حتی جرئت نداشت واسه دست به آب رفتنم هم دست و پامو وا کنه، با دیدن اون 2 شیر شده بود و واسم رجز میخون. داداشا بلندش کنید، بندازیدش پشت وانت، ببرینش. دیگه باقیش با شماست. چهره هیچ کدوم واسم آشنا نبود. اونی که کمی جوان‌تر بود عین گوسفند بلندم کرد و انداختم رو شونش. چه بوی بدی هم میده. حرفشو نشنیده گرفتم و سعی کردم دور و برمو نگاه کنم، ببینم کجا. که اون یکی یه گونی کشید سرم و گفت چیزی نبینی؟ به نفعت بچه. بندازش پشت وانت، خودت هم بشین کنارش، نذار صداش در بیاد. وانت با تکون تکونای بدی راه افتاد. حدس می‌زدم بیرون شهریم، ولی کجاشو نمیدونم. ماشین اونقدر تکون خورد که سرم گیج شد. بعد اون همه کتک خوردن و شکم خالی 4 شب و سحر کردن، بدنم نای بیدار موندن نداشت. چشم باز کردم، توی اتاق کوچیک و تر و تمیز بودم. روی تخت فلزی که دست و پاهم از 4 طرف قل و زنجیر شده بود. گیج و منگ دور و برمو نگاه کردم. انگار قاتل زنجیره‌ای گرفته بودن که اینطور به تخت بسته بودنش. جلو روم یه پنجره قدی بود که رو به یه باغ بزرگ باز میشد. هوا روشن بود و روی زمین خبری از برف و یخبندون نبود. زمستونای شهر ما کی بدون برف شده بود که حالا بار دومش باشه. گیج و منگ چند باری چشمامو باز و بسته کردم. نه، راستی خبری از برف نبود. خرس نبودم که کل زمستونو به خواب برم. این زمین صاف نشون از فاصله زیادم با شهرم بود. عصبی و کلافه فریاد زدم. هی، کسی اینجا نیست؟ یکی بیا دست و پای منو باز کنه. لباسای تنم عوض شده بود و از شر اون بوی گند خلاص شده بودم. تقلا کردم واسه باز کردن دستام، ولی فایده ای نداشت. بیدار شدی بالاخره؟ والا این چند روز که تو تب میسوختی گفتم نکنه زنده نمونی. گردن کشیدم سمت صدا. یه پیرزن ریزه میزه بود با یه پیراهن گلدار و 4 قد مشکی. اخمامو در هم کردم و گفتم شما کی هستی؟ اینجا کجاست؟ اون 2 نرقول کجام پس؟ پیرزن اخماشو در هم کرد و گفت نرقول 7 جد و آبادت پسر. هاشم و حشمت چشم امید منن. شنفتم چشم هیزت پی ناموس مردم گشته. آره، خدا رو 1000 مرتبه شکر پسرای من اهل غیرتن. کارشونم آدم کردنه، بی غیرتای عین توئه. کلاف خودمو تکون دادم. بیا دست و پامو وا کن ننه. بدنم خوش شده به خدا. پیرزن خنده موسیقی کرد و گفت پیر شدم ولی خرف که نشدم. هاشم گفته تا نیومدن طرفت نیا. کلاف دندونامو رو هم فشار دادم. لااقل بگو امروز چندمه؟ اینجا کجاست؟ پیرزن کنار در اتاق روی تشک باریک مربعی شکل نشست و زل زد بهم. تهرون دیگه. میخواستی کجا باشه؟ اولین برج زمستون نصفه شده بگمونم. کمی طول کشید تا حس کنم پیرزن چی گفته. اگه درست گفته باشه یعنی 9 روز بود که گیر افتاده بودم. رکسانا. یعنی توی این 9 روز چی به سر رکسانا اومده بود؟ ملتمسانه نگاش کردم. ننه، جون هاشمت بیا دست و پامو وا کن. به خدا من نه هیزم نه چشمم پی ناموس مردمه. فقط خاطرخواه دختری شدم که آقاش از قماش ما نیست و رضا نمیده. به خدا همین. به خدا منم غیرت سرم میشه. پیرزن بی خیال نگام کرد، جوری که انگار حرفام هیچ جوره تو کتش نمیرفت. با صدای نوحه‌ای که ناواضح به گوش میرسید پیرزن دستش رو روی سینش گذاشت و زیر لب گفت امام حسین خودش هدایتت کنه بچه. من چی بگم؟ انگار یه چیزی تو گلوم گیر کرده باشه. راه نفس کشیدنم رو بسته بود. محرم رسیده بود. شاید امام حسین قرار بود وساطتمو بکنه. تا آخر شب با پیرزن تنها بودم. 2-3 باری به زور چند قاشق آش بخوردم داد و من دیگه سعی نکردم ممانعت کنم. آخر شب بود که سر و کله‌شون پیدا شد. جوری چپ چپ نگاه می‌کردن که انگار راستی دست به ناموس اونا زده بودم. یکیشون گفت انگار بهتر شدی جوجه قناری. حیف که حاجی گفته زنده بمونی، وگرنه خودم گردنتو خورد می‌کردم بچه فوفول. به حرف نگاش کردم. ذهنم پر بود از رکسانا و نگاه لحظه آخرش که حک شده بود توی ذهنم. شاید تمام این بلاها تاوان کاری بود که به زور با اون دختر معصوم که بهم اعتماد داشت کرده بودم. تو افکارم غرق بودم که با صداشون به خودم اومدم. ننه، دست درد نکنه. تو برو بخواب، ما هستیم بالا سرش. پیرزن با ذوق به پسراش نگاهی کرد و رفت. تکونی به بدنم دادم و گفتم تا کی قراره تو این وضع باشم؟ میخوام برم دست به آب.
تا وقت گل نی. یکم خودتو نگه دار. عین بچه قنداقی میمونی. حشمت داداش، بیا دواشو بده تا ببرمش دست به آب. مرد جوانتر با حرف برادرش که معلوم بود حسابی ازش حساب میبره به هم نزدیک شد و از زیر تخت کیف سیاهی کشید بیرون. سعی میکردم گردن بکشم و ببینم چی کار میکنه. با دیدن سرنگ توی دستش اخمامو در هم کردم و گفتم چی کار میکنی؟ مگه دکتری که میخوای دوا بخوردم بدی؟ هی یارو، با تو هم. حشمت بدون توجه به داد و فریادم سرنگ و تو رگم خالی کرد. یک به دو نرسیده حس کردم بدنم سبک شده و ذهنم خالی. انگار روح از تنم جدا شده بود و دیگه خبری از درد و غم نبود. انگار تو هپروت سیر میکردم. گیج و گنگ. دست و پامو وا کرد و کمک کرد و پاهام وایسم. مسترا ته باغ بود و من به زور میتونستم راه برم. بی دلیل میخندیدم و میونه درختای خوش شده ی باغ رکسانامو میدیدم. لباس عروس تنش بود و با ذوق نگام میکرد. دیگه نه چشماش اشکی بود و نه نگاهش رنگ دلخوری داشت. انگار تو بهشت بودم. دستمو میگرفت و مثل اون موقع‌ها با مهر و محبت حرف میزد و من فقط نگاش میکردم. ولی بعد از چند ساعت که چشم باز میکردم دوباره همون اتاق بود. همون اتاق و دست و پای قل و زنجیر شده ی من و پیرزن نگهبان و انتظار کشیدن تا بوق سگ واسه برگشتن اون دوتا قلچماق. کارم به جایی رسیده بود که دعا میکردم شب بشه و بیان سر وقتم و پرتم کنن تو هپروتی که فقط من باشم و رکسانام. گذر زمان از دستم در رفته بود. نمیفهمیدم چند وقت اونجام و چند شبه که دارم تو خیالم با رکسانا سیر میکنم. از یه جایی به بعد له له میزدم تا بیان و اون سرنگ کوفتی رو بهم تزریق کنن. جوری که کل روز به خودم میپیچیدم و درد میکشیدم. پیرزن ترسیده نگام میکرد و گاهی با تموم وجود واسم دعا میخوند و بهم فوت میکرد. ولی امان از شبایی که حشمت و هاشم دیر برمیگشتن. انگار خون به مغزم نمیرسید. دیوونه میشدم و اگه دست و پاهم بسته نبود زمین و زمانو به هم میدوختم. پیرزن همون جور که تند و دست باچه استکان نبات داغشو هم میزد کنارم نشست و گفت ننه دهنتو وا کن اینو بخور. آخه کجا درد میکنه که اینجوری عین مار به خودت میپیچی جوون. بیحال نالیدم. همه جام کل هیکلم. ننه جون عزیزت قسم یه قرصی دوایی چیزی بده بخورم که دارم میمیرم. پیرزن کلافه و سردرگم بود. آخه تو چته که هرچی میذره بدتر میشی. میگم نکنه چیز خورت کردن. بعد انگار یادش افتاده باشه خیلی وقته جز این اتاقه که 4 دیواری جایی نبودم لبشو به دندون گرفت و رو زمین نشست. عصبی سرمو روی بالش کوبیدم و نالیدم دارم میمیرم ننه. کجام پس این پسرات؟ پیرزن زیر لب غرغری کرد که من تو اون شرایط نمیفهمیدم چی میگه و نه واسم اهمیتی داشت. تا شب از بدن درد مردم. پیرزن ترسیده بود و دیگه حتی تلاشی واسه غذا دادنم نمیکرد. آخر شب وقتی حس میکردم دارم جون به اسرائیل تقدیم میکنم سر و کله‌شون پیدا شد. سرمست و خوشحال. انگار نه انگار یکی کنج خونه افتاده و داره جون میده. تو حالت گیجی شنیدم که پیرزن به جونشون غر میزد و بازخواستشون میکرد. نفهمیدم چه جوری مجابش کردن. بوی تریاکی که عطر تن حشمت بود پیچید زیر دماغم و بعدش سوزش رگ دستم که به لطفشون چند جاییش پاره شده بود. دوباره پرت شدم تو هپروت. ولی اون شب رکسانا چشماش غم داشت. انگار دلش پر از گلایه بود. عین ابر بهار اشک میریخت و حقیق میکرد. جیگرم میسوخت و هرچی تلاش میکردم حرف بزنم زبونم نمیچرخید. انگار یکی لبامو به هم دوخته بود. سفت و محکم. صبحش با حال زار از خواب بیدار شدم. خواب که چه عرض کنم. بیشتر شبیه نشگی بود تو خواب. دیگه فهمیده بودم چی به سرم اومده. حتما هاش صابر بهشون سپرده بود ذره ذره آبم کنن که سایه نحسم از زندگی دخترش پاک بشه. تنها امیدم به اون پیرزن بود. به غصه‌ای که جدیداً واسم میخورد و دلخوری که حس میکردم از پسراش داره. کنارم نشست و لقمه نون پنیر تو دهنم گذاشت. هنوز تنم کرخ بود ولی قلبم از بلایی که به سرم اومده بود میسوخت. که ننه گفت ننه هاشم راست میگه که تو مزاحم زن شوهردار شدی؟ آره چشم زن و بچه مردم داشتی؟ خسته و بیرمق نگاهش کردم و گفتم ننه منم آدمم به خدا شرف دارم. من چند ساله عاشقشم. نه شوهری داره نه حتی نشون کرده یه کسیه. به خدا اونم منو میخواست. هر روز سرخاب سفیداب میکرد میومد دیدنم. ولی آقاش خیال میکنه چون چپش بره نباید منو داخل آدم حساب کنه. دارم به زور میدنش به یه بچه مایه دار. منم عین سگ بستن اینجا که هیچ کاری نتونم بکنم. مطمئنم رکسانا چشم به راهمه. و همین فکری که احساس میکنم رکسانا در موردم داره دیوونم میکنه. حس میکردم حرفامو باور کرده که اونجوری با غم نگام میکنه. به 4 قد سفید روی سرش اشاره کردم و لبخند زدم. چقدر سفید بهت میاد ننه. یاد مادر بدبختم افتادم.
حتمی تا الان از غصه دق کرده. خدا میدونه من چند وقته تو این دخمه گیر کردم. لبخند پت و پهنی که واسه تعریفم از چارقد نوش بود روی لبش ماسید و چینی به صورتش انداخت. 2 روز دیگه عید ننه. نمیدونم این 2 بیعقل چی تو سرشون میگذره. نمیشه که دم سال نوئی تو این وضع باشی آخه. بی هوا یاد چارقد عصای حسینی پیرزن افتادم که حالا جاشو با یه چارقد سفید گلدار پر کرده بود. یاد رکسانا و جشن عروسی که من به خاطرش به این حال و روز افتاده بودم. عصبی سرمو رو بالش کوبیدم و گفتم حتما حالا که عزا تموم شده شوهرش میدن ننه. پیرزن بی حرف از اتاق زد بیرون و من با خیال راحت اشک ریختم. تو این مدت حسابی لاغر شده بودم و ضعیف. در دست دادن رکسانا واسم اونقدر سنگین بود که خماری و اعتیاد به دوا رو یادم بره. اون شب حشمت و هاشم خونه نیومدن و من تا صبح عین مار زخ خورده به خودم پیچیدم. پیرزن دیگه فهمیده بود یه کاسه زیر نیم کاسه پسراشه. هول و دستپاچه کنارم نشست و حبه قرص جلوی دهنم گرفت. بیا ننه، اینو بخور، دکتر داده واسه درد پاهام، شاید اثر کرد. بی حرف فرصو با یه قلوب آب قورت دادم. هنوز خیره نگام میکرد. بعد انگاری واسه زدن حرفی 2 دل باشه کمی منومن کرد و گفت ننه، یه چیزی شنیدم، نمیدونم درست باشه گفتنش یا نه. همون جوری که بند وجودم از درد تیر میکشید و حس میکردم چشمام داره از حدقه میزنه بیرون نگاش کردم. وزیر لب گفتم بگو ننه، بگو که دیگه آب از سر من گذشته. ترسیده دور و برشو نگاه کرد و کمی صورتشو به هم نزدیک کرد. والا دیشب شنیدم هاشم به حشمت میگفت 1 هفته از عید رفته آزادت میکنه. یعنی میگم اگه حرفایی که زدی راست باشه. اونقدری خمار بودم که نفهمم منظورش چیه. کلافه به بازو مشت زد و گفت مگه نگفتی میخوام به زور شوهرش بدن؟ اینجوری که من فهمیدم بستنت اینجا که عروسی تموم بشه. اگه 1 هفته بعد از عید بری که کار از کار گذشته دیگه. تازه داشت حالیم میشد حرفاش. اخمامو درهم کردم و بدنمو تکون دادم. ننه، اینا رو میگی که نمک رو زخم من بپاشی؟ چند لحظه نگام کرد و بعد انگار از فکری که تو سرش میگذشت مطمئن نباشه از جاش بلند شد و رفت. اما من امید بستم بهش. بیشتر از 2 ماه بود که باهاش همخونه بودم و انگار مهرم به دلش افتاده بود و با حرفاش انگار برق از سرم پرونده بود. دیگه دوای شبونه‌ای که حشمت بهم میداد روم اثر نمی‌کرد. دیگه تو هپرود فرو نمی‌رفتم و فکر و خیال از سرم نمی‌پرید و همش منتظر لحظه‌ای بودم که خونه خالی بشه و پیرزن به دادم برسه. 4 روزی از عید می‌گذشت و 2 روزی بود که خبری از هاشم و حشمت نبود. ننه کنارم نشست و غمزده نگام کرد. من با 60 سال سنم الان نمیدونم کار خوب کدومه، کار بد کدوم. ولی دلم میگه حق تو نیست اینجوری قل و زنجیر شده اینجا بیفتی. والا که این عقل نصف و نیمه من میگه حرفات درسته. اگه درست نبود که دومادم با بابای دختره دست به یکی نمیکرد. شوکه و به زور سرمو بلند کردم و گفتم چی میگه ننه؟ دوماد کیه؟ دست به یکی چیه؟ سرشو به صورتم نزدیک کرد و پشت زد. خدا منو ببخشه پسرم. پریشب فالگوش وایسادم. حشمت میگفت دوماد حاج صابر اومده سراغش، گفته 4 چشمی حواسشون بهت باشه تا عروسی بگذره. ننه، اگه دل دختره با تو نبود که اینا اینقدر ازت نمیترسیدن. واسه چند لحظه انگار زمان از حرکت وایساد. چند باری پر زدم و تو ذهنم حرفاشو حلاجی کردم. پسر حاج حسن، داماد حاج صابر، شوهر رکسانا. خدایا نه. عصبی بدنمو تکون دادم و گفتم نه خدایا نه. ننه، تو رو خدا دستامو واکن بذار برم. من میدونم رکسانا چشم راهمه. مستاصل نگاه میکرد و انگار 2 دل بود. که دوباره گفتم ننه، التماست میکنم. اگه کار از کار بگذره آه جفتمون دامن تو میگیره. ننه کلافه و سردرگم بود. عصبی شروع کردم به داد زدن و تکون دادن دست و پاهام. کمک، خدایا خودت یه کاری کن برام. بیشتر از غم شوهر کردن رکسانا دردم تصویر کریهی بود که حتما تا الان ازم تو ذهنش ساخته بود. حتما خیال میکرد ازش کام گرفتم و دوممو گذاشتم رو کولم و رفتم. ننه که دلش حسابی به حالم سوخته بود اومد نزدیک و گفت باشه پسرم، آروم باش، بذار ببینم با چی میتونم دستاتو وا کنم. با این حرف ننه خون دوید زیر پوستم. انگار جون برگشت به تنم. سوق زده و شوکه نگاش کردم. گیج و گنگ دور خودش میچرخید. که گفتم ننه قربون دستت، چرا دست میکنی آخه؟ واسه من بدبخت 1 دقیقه هم قد 1 سال ارزش داره. یه تیزی، چاقوی چیزی بیار. پیرزن که با قدمای ریز و هر زده از اتاق زد بیرون، تو دلم به خدا التماس کردم. خدایا رو سیاه هم نکن. خدایا نذار ازم بگیرنش. ننه با یه چاقوی دست چوبی کهنه برگشت توی اتاق. چاقویی که قیافش سار میزد که آبم نمیبره.
دست باچه افتاد به جون طناب قطوری که دور تا دور دستام پیچیده بود. زیر لب گفتم نه این چاقو که به درد نمیخوره. با دستت گره ها رو شل کن. حرف مسخره‌ای زدم. معلوم بود گره‌ای که اون 2 تا قلچماق به طناب زده بودن به دست لرزون پیرزن باز نمیشد. 1 ساعت یا شایدم بیشتر با چاقو کلنجا رفت تا بالاخره تونست دستامو وا کنه. دست و کمرم خشک شده بود ولی اهمیتی نداشت. با وجود درد استخونام عین برق گرفته سر جام نشستم و توی چشم به هم زدن پاهامو باز کردم. پیرزن ترسیده پناه برد به یه گوشه دیوار. سعی کردم مهربون لبخند بزنم تا ترسش بریزه. آخه اون بیچاره که تو این ماجرا هیچ کاره بود. تازه الانم بهم کمک کرده بود. آروم گفتم نترس ننه. نگام کن. به خدا من ندزدم نه قاتل. فقط عاشقم. همین به خدا. حالا هم اگه حس میکنی پشیمونی میخوابم رو تخت دوباره دست و پامو ببند. با ترس و دودلی تو نگاهش لبخندم و با لبخند جواب داد و گفت نه برو تا برنگشتن. نگران منم نباش. نمیتونن دارم بزنن که. خجالت زده و شرمنده دور و برم و نگاه کردم و به لباسای گل و گشاده توی تنم دست کشیدم و گفتم نه رختام نیست. تو جیب شلوارم یکم پول داشتم. لبخندش جون گرفت و تر و فرس پری تو اتاق بغلی و با پیراهن و شلوار و کاپشن کهنه خودم برگشت. بیا ننه. یکم هم خودم گذاشتم رو پولت تا بتونی واسه رفتن یه اتومبیل یه سره کرایه کنی. اینجوری زودتر میرسی. ایشالله که دیر نشده باشه. بغض تو گلوم چنگ انداخته بود و چشمام میسوخت. گوشه چارقدش رو بوسیدم و ازش فاصله گرفتم و موقع رفتن گفتم نه اگه تونستم به موقع برسم، اگه به دستش آوردم ازت واسش میگم. اصلا شاید آوردمش دست بوسید. با چشمای نمناک واسم دست تکون داد و من با عجله از باغ زدم بیرون. بدنم درد داشت و سرم گیج بود، ولی نه اونقدری که نتونم راه برگشتن به شهر رو کرایه کردن یه اتوبوس پیدا کنم. به سختی تونستم تو اون تعطیلی سال یه اتومبیل پیدا کنم که رانندش حاضر باشه منو یه سره تا شهرمون ببره. تو مسیر انگار یکی چنگ انداخته بود به دل و جیگرم و میخواست از تو شکمم بکشه بیرون. راننده با حوصله رانندگی میکرد و من خونمو میخورد از اون زمانی که داشت پای صبر و حوصله اون هدر میرفت. تا برسیم شب شده بود. همه جا خلوت و سوت و کور بود الا محله ما، الا اون کوچه‌ای که یه زمانی روزی 1000 بار سر تهش رو هم میآوردم واسه دیدن رکسانا. انگار ریسه‌های رنگی که از این سر کوچه تا اون سر کوچه بسته بودن پیش خورده بود دور گلوم و سعی داشت خفم کنه. صدای ساز و دهل و آواز مهمونا عین اون ناقوس مرگ تو گوشم میپیچید. زد به سرم بپرم تو حیاط و زمین و زمانو به هم بدوزم. عین دیوونه‌ها تند قدم برداشتم سمت در خونه حاج صابر که یهو یکی پس گردنمو گرفت. هی کاوه، فکر نکن میتونی بری تو و جشنشونو به هم بزنی و یعنی من نمیذارم. کوتا بیا دیگه پسر، شما قسمت هم نبودین. تموم شد رفت. هرسی نگاش کردم. داداش رضا بود. وقتی دید چیزی نمیگم کشوندم ته کوچه و سرشو به صورتم نزدیک کرد. کاوه، اونا دیگه عقد کردن. تموم شده رفته. تو با اومدنت فقط واسه خواهرم و خانواده‌اش اعصاب خوردی درست میکنی. الانم بیا بریم خونه، مادر و خواهرات خیلی وقت چشم براتن. اون بیچاره‌ها واسه خاطر تو حتی حاضر نشدن عروسی هم بیان. رکسانا شده بود زن عقدی و رسمی پسر حاج حسن و من کشون داشتم برمیگشتم خونه. گیج و منگ. عین داغ دیده‌ای که طول میکشه تا بفهمه چی به سرش اومده. داداش رضا تو کل مسیر یه بند حرف میزد، ولی من هیچی نمیفهمیدم. یعنی رکسانا انگشت عسلیشو تو دهن اون الدن گذاشته بود، یا اون وقتی که تور روی صورتشو برداشته پیشونیشو بوسیده. حس میکردم دارم میمیرم. مرگ دقیقاً چه شکلیه؟ حتما که نباید دراز به دراز خوابید کف کوچه و مرد. من اون لحظه‌ای که فهمیدم رکسانا زن کس دیگه‌ای شده مردم و نفهمیدم کی اون 4 تا کوچه فاصله خونمون با خونه حاج صابر رو طی کردیم و کی رضا در خونه رو زد. حتی نفهمیدم مادرم که تو آستونه در وایساده بود چی گفت و چرا چنگ به صورتش زد. که سمیرا و آبجی فوزیه دویدن تو دالون در حیاط. سمیرا بیشتر منو یاد رکسانا مینداخت، علل خصوص اون چشمای سرخ از اشکش. داداش رضا کمک کرد وارد خونه شدم و کف اتاق دراز کشیدم. آبجی فوزیه همونجور که گریه میکرد آبغندی که سمیرا هلهلکی درست کرده بود و به دهنم نزدیک کرد. دهنم باز نشد و فقط چند قطره از لای لبای به هم قفل شدن وارد دهنم شد. شیرین بود، ولی هیچ افاقی به حال زارم نکرد. رضا چند لحظه نگام کرد و بعد انگار خیالش راحت شده باشه از جاش بلند شد و من به چشم دیدم که چقدر به آبجی فوزیه تاکید کرد. حتما تاکید کرد که نذاره از خونه برم. مادرم کنارم نشسته بود و گریه میکرد و صورتمو نوازش میکرد. رضا که در خونه رو به هم کوبید قطره اشکی از گوشه چشمم چکید و
سرخور لابلای موهایی که توی این 2 ماه زیاد از حد بلند شده بود و زمزمه کردم کاش می‌مردم و این روزو نمی‌دیدم. با این حرفم گریه مادرم اوج گرفت و شروع کرد به ناله و نفرین کردن. خدا ازشون نگذره که واسه خاطر پول و پله بچه‌مو به این روز انداختن. مگه همه چی پوله؟ بچه‌م پاک و زحمت کشه. نون بازو میخوره. ای خدا، خودت به فریادمون برس. آبجی فوزیه کلافه و عصبی بود. کمک کرد از رو زمین بلند شم و بردم تو اتاق پشتی تا به خیال خودش استراحت کنم. و رو به مادرم گفت مادر، دیگه کار از این حرفا گذشته. تو رو خدا ساکت باش، بذار داداش استراحت کنه. هنوز گیج بودم که واسم کنج اتاق رخت خواب پهن کرد و نشوندم رو تشک. کاوه داداش، یه چیزی میپرسم، راستشو بگو. این مدت کجا بودی؟ چی شد که رفتی؟ تو که میدونستی قراره بیان خواستگاریش، پس واسه چی ول کردی رفتی الان برگشتی؟ بدنم له بود و انگار دوباره داشت بهونه اون دوای وامونده رو میگرفت. یاد این افتادم که حاج صابر چه بلایی سرم آورده و آخرش هم به خواستش رسیده. به هر بدبختی بود لب باز کردم و گفتم من نرفتم آبجی، بردنم، اونم به زور. اخماشو در هم کرد و متعجب نگام کرد و گفت چی میگی کاوه؟ کی؟ کجا؟ درست حرف بزن. مثل سربازی که توی جنگ نابرابر کل زندگیشو باخته باشه ناامید سر تکون دادم. دیگه چه فرقی میکنه آبجی؟ اگه بگم حاج صابر سپرده بود ببرم ببندنم یه جا تا دخترش بشه عروس حاج حسن، چه دردی ازم دوا میشه؟ گره اخماش گورتر شد و گفت یعنی چی؟ مگه شهر هرته؟ یعنی نرفته بودی تهرون؟ ای خدا، من هی گفتم یه جای کار میلنگه. داداش، تو این همه دایه زور بازوت میشد، چطوری 2 ماه تموم گیرت انداختن؟ باورم نمیشه. چجوری این همه بی‌عرضه شدی آخه کاوه؟ مردک بی فکر، ببین واسه خاطر دل خودش چی کارا که نکرده. آروم جوری که کسی نشنوه پش زدم نامرد میدونست همینجوری نمیتونه نگه هم داره، چیز خورم کرد. بردنم تهرون، توی باغ بستنم به تخت. فقط وقتی دستامو وا می‌کردن که اون دوای کوفتی رو به خوردم داده بودن. فوزیه با چشمای از حدقه بیرون زده و دهن نیمه باز نگام می‌کرد. انگار که به عقلم شک کرده بود. و بعد از چند لحظه یهو خندید و گفت کاوه، شوخی می‌کنی دیگه؟ داری از حاج صابر میگی؟ بوق کرده چشم ازش گرفتم و چشمامو رو هم گذاشتم. هرسی تکونم داد و گفت کاوه داداش، یعنی چی که چیز خورت کردن؟ تو مگه صاحب نداری؟ اون مرتی که فکر کرده دخترش چه توفیه؟ هان، با تو هم کاوه. تمام جونم درد میکرد و فوزیه با جیغ جیغ کردناش بیشتر از آبم میداد. هرسی پسش زدم و گفتم نکنه خیال میکنی صاحب داریم؟ من و تو اگه صاحب داشتیم که حالمون این نبود آخه. اون آقای بی همه چیزمون وقتی با اون زنک خراب ول کرد رفت، فکر نکرد مردم این محل آخرش توف تو صورت بچه‌هاش هم نمیندازن. الانم اینقدر تو سر من جیغ جیغ نکن. برو بذار به درد خودم بمیرم. بند صورتشو هرس و خشم پوشونده بود. فوزیه 5 سال از من بزرگتر بود و به نظرم بعد از رفتن آقام اون بیشتر از همه ضربه خورده بود. حتی بیشتر از مادرم. دختر دم وقتی که هیچ خواستگاری نداشت. اونم به لطف کثافتکاری آقای نامردش. وقتی دیدم کماکان نشسته کنارم گفتم فوزیه، برو قرصی دوایی چیزی بیار واسم. تموم تنم کوفته و داغونه. هیچی نگفت و رفت. و من تو تاریکی اتاق سعی کردم رکسانا رو تو رخت عروسی تصور کنم. چقدر خوشگل میشد. اما نه واسه من. برای اون مرتیکه ناموس دزد. حتما تو اون چشمای خوشگل آبی رنگش سرمه کشیده بود و لبا و لپاشو ماتیک زده بود. چه شبایی که تا سحر این شبو باهاش تصور نکرده بودم. فوزیه همون جور که حقیق میکرد چند تا دونه قرص تو دهنم گذاشت و یه قلاب آب بخوردم داد. وزیر لب گفت فوزیه بمیره واسط. بگو چی کار کنم که دیگه این ریختی نباشی. کاوه، تو چراغ این خونه ای. اینجوری میبینمت قلبم آتیش میگیره. غرور و غیرت و خجالت رو گذاشتم کنار و اجازه دادم بغضم بشکنه. فوزیه، من بدون رکسانا چی کار کنم؟ از امشب به امید کی نفس بکشم؟ تو که خودت میدونی تو اون روزای سیاه رکسانا تنها امید زنده موندنم شد. حالا که نیست دلم میخواد بمیرم. اصلا کاش بمیرم. عصبی اشکاشو پس زد و گفت نگو اینجوری داداش. ایشالا خودشون بمیرن که چش نداشتن ببیننت. تو نباشی مادر دق میکنه. من و سمیرا میمیریم. کمی بعد انگار اون چند تا دونه قرصی که فوزیه به خوردم داده بود اثر کرد که کمی درد بدنم کمتر شد و ذهنم آروم، ولی هنوز بغض داشتم. عین بچه‌ها لب برچیدم و گفتم خدا میدونه که الان رکسانای من چقدر ازم کینه گرفته. حتما خیال میکنه من یه آشغال هوسبازم که ازش کام گرفتم و ولش کردم به امون خدا.
فین فوزیه قطع شد و وقتی سنگینی نگاه خیرش رو حس کردم تازه فهمیدم چی گفتم و چه گندی زدم. چی گفتی کاوه؟ درست شنیدم؟ آره. عرق شرم نشست روی تنم و از خجالت رو پهلو چرخیدم و پشت کردم بهش. عصبی پهلومو چنگ زد و گفت کاوه اگه اینی که گفتی راست باشه پس امشب چی؟ قراره چی کار کنه؟ پس پسر حاج حسن چی؟ چجوری مجابش میکنه؟ بغض کرده خندیدم. دست اون ناموس دزدم با حاج صابر تو یک کاسه بود. جفتشون با هم گیرم انداختن. حتمی رکسانا از من ناامید شده مجبور شده بهش بگه دیگه. اونم کوتاه اومده. چند لحظه‌ای بینمون سکوت بود و بعد صدای خنده شیطانی فوزیه. پاشو دیالا پاشو ببینم. نشستی قنبرک زدی که چی؟ با این اوصاف میتونی عروسیشونو عزا کنی. با یه تیر دو نشون میزنی. هم رکسانا میشه مال خودت، هم انتقام تو از حاج صابر میگیری. تو برو خونه حاج صابر و من میرم خونه حاج حسن. آبرو واسهشون نمیذارم تا بفهمن اونقدرم که فکر میکردم بی کس و کار نیستی. مات و مبهوت نگاش کردم که از پشت رخت خوابا پالتوی پشمی رکسانا رو بیرون کشید و با ذوق نگاش کرد. حالا میفهمم مجید واسه خاطر چی اینو بهش نداده و نگه داشته تا خودت بیای. تا خواستم حرفی بزنم فوزیه چادر رنگی انداخت رو سرش و همون جور که پالتوی رکسانا تو بغلش بود رفت. و اما حالا دوباره برگردیم به شب عروسی و اتفاقاتی که اون شب افتاد. مرد جوانی در حالی که چماق بزرگی توی دستش بود وسط حیاط وایساده بود و عربده میکشید. حاج صابر کجایی با غیرت؟ کجایی؟ بیا ببین مهمون اومده واسط. کجایی که ببینی بالاخره اومدم. انگار سر جام خشکم زده بود. صداش صدای کاوه بود، ولی صورتش اونقدر زخمی و برم کرده بود که نمیشد شناختش. آقام از ایوون روبرویی هجوم بر سمت کاوه و توی چشم به هم زدن با هم گلاویز شدن. یهو محشر کبرا به پا شد. زنای مجلس که تا چند دقیقه پیش کل می‌زدن ترسیده این طرف و اون طرف می‌دویدن و جیغ می‌کشیدن. پاهم سوز شد و روی زمین آوار شدم. دایی از یه طرف کاوه رو گرفته بود و مسلم پسر خانمو بزرگه از طرف دیگه آقامو گرفته بود. چی شده حاج صابر؟ چرا عصبانی شدی؟ بیا. بذارید بیاد خرخرمو بجوه. به خدا جنازم باید از این خونه بره بیرون وگرنه جنازش رو میارم برات. کجاست اون دوماده بی‌ناموست؟ هان بگو بیاد نترسه. آقام با این حرفای کاوه بیشتر هرسی شد و دوباره حمله کرد سمتش که چند نفری کمک مسلم جلوشو گرفتن. میکشمت پسر یه بی اصل و نسب. داغ تو به دل ننت میذارم. انگار یه خواب بود، یه کابوس وحشتناک. ولی نه، من خیلی از شبای این چند وقت رو با ترس امشب سر کردم. چه شبایی که با این کابوس از خواب پریدم و تا خود سحر اشک ریختم. دوباره کاوه و آقام گلاویز شدن. اما این بار انگار که بقیه مردای فامیل فهمیده بودن اوضاع از چه قراره، جای این که آقامو ازش سوا کنن کمکش میکردن و هر کدوم لگدی نثارش میکردن. اون لحظه نه کاسه بشقابایی که زیر پاشون خورد و خاکشیر میشد واسم اهمیت داشت، نه کتکی که کاوه میخورد. تنها چیزی که داشت آتیشم میزد آبروی رفته آقام بود و طبل رسوایی که از بالا پشت بوم خونه افتاده بود کف حیاط. مات و مبهوت زور زده بودم به جنگ روبروم و فقط دعا میکردم همش خواب باشه. دایی رضا سعی میکرد از کاوه مراقبت کنه، ولی یه تنه حریف اون جمعیت نبود. تنها چیزی که اون لحظه به دادش رسید صدای آژیر ماشین ژاندارمری بود که همه با شنیدنش ترسیده از کاوه فاصله گرفتن. اما آقام هنوزم یقه پیرهنش رو گرفته بود و چک و لگد حوالش میکرد. نمیدونم کاوه نمیخواست یا نمیتونست از خودش دفاعی کنه، یا شایدم چون به خواستش رسیده بود دیگه دلیلی واسه دفاع نمیدید. اون درست شب عروسیم اومد که زندگیمو نابود کنه. چند تا ژاندارم آقامو که هنوز تقلا میکرد واسه زدن کاوه از بازو گرفتن و کشوندن سمت ایوون. کاوه روی زمین نشسته بود و دستش رو سرش گذاشته بود. خانمو بزرگه با خجالت و حرص سعی داشت عذر مهمونا رو بخواد و حیاطو خلوت کنه. مهمونایی که انگار تنشون میخارید واسه دیدن باقی ماجرایی که هر 100 سال یه بار میشد به چشم دید. اما بالاخره خانمو به هر زور و زحمتی بود تونست حیاطو خلوت کنه. دایی رضا با صورتی گرفته کنار کاوه نشسته بود و آروم باهاش حرف میزد. صدای گریه های خانجون رو از پایین ایوون میشنیدم. خدا لعنتت کنه که جشن بچه‌مو خراب کردی. خدا ازت نگذره خیر ندیده. کاوه با این حرف خانجون سرشو بلند کرد و سر زد بهش. خاله همدم، این جشنه، این عزاست. تو که میدونستی دل دخترت با منه، چطوری دلت اومد با اون مرتی که ناموس دزد عقدش کنی؟ صداش گرفته و لرزون بود. اگه اون لحظه قلبم از ترس و حرص یخ نبسته بود، شاید دلم به حالش میسوخت. آقام همون جور که تو دست ژاندارما تقلا میکرد داد زد. میکشمت پسر بی پدر و مادر.
خونتو حلال میکنم. مرد سمبالایی که لباس نظامی تنش بود و چند تا ستاره هم روی شونش داشت و تا اون لحظه کنار خانمو ایستاده بود و به حرفاش گوش میداد. با حرف آقام داد زد: زبون بده هم بگیر مرد، این حرفات جرمه، داری تهدیدش میکنی. آقام خودش رو روی زمین انداخت و با ناله زد تو سرش: این پسر آبروی منو برده، شب عروسی دخترم جلو چشم شهر خارم کرده، میگی چی کار کنم؟ مرد درجه دار که از حالت نگاهش مشخص بود حق رو به آقام میده با هرس به زانوی کابه لگد زد و گفت: حرف حسابت چیه مردک؟ اومدی جشنشون رو عزا کنی؟ کاوه با هرس خونه چکیده روی صورتش رو پس زد و گفت: اومدم نذارم ناموسمو ببرن. مرد با باتومه توی دستش ضربه‌ای به سینه کاوه زد و گفت: چرا دریوری میگی پسر؟ پاشو ببینم، دختر مال یکی دیگه است، زن عقدی یکی دیگه است، تو چه کار حسنی این وسط؟ حالا اینکه یه زمانی می‌خواستیش دلیل نمیشه بیای خون را بندازی. همون لحظه در حیاط باز شد و عمران با چهره‌ای آشفته هجوم آورد سمت کاوه. خودت با پای خودت اومدی، بیا که خوش اومدی، میکشمت هروم لقمه، آتیشت میزنم که خیال نکنی شهر هرته، خیال نکنی هر گوی دلت بخواد میتونی بخوری و بعدش هم گورتو گم کنی بری. اتفاقات افتاده و صحنه‌های پیش روم یه طرف، حرفای عمران طرف دیگه. اونقدر عصبی بود که حالیش نبود داره چی میگه و هر آن ممکن بود ته مونده ی آبرومو بریزه کف حیاط. احساس میکردم حیاط دور سرم میچرخه. خاله ملوک دستمو گرفته بود و سعی داشت به زور برم گردونه تو اتاق، اما من عین مجسمه زور زده بودم به روبروم به عمرانی که خون جلو چشمشو گرفته بود و گردن کاوه رو گرفته بود تو مشتش و سعی داشت خفش کنه. اما من داشتم خفه میشدم جای اون. انگار یکی گلومو گرفته بود و محکم فشار میداد. کاوه خیلی هیکلی تر از عمران بود. با مشتی که حواله صورت عمران کرد خیلی راحت خودش رو آزاد کرد. ببند دهن تو بی غیرت. عمران پرت شده بود گوشه باغچه و نفس نفس میزد. مرد درجه دار دوباره داد زد: بس میکنید یا بدم تک تکتون رو کت بسته ببرن؟ یالا پیرمرد بیا اینجا ببینم. تو صاحب مجلسی؟ شکایت داری ازش؟ اگه داری بیا اینجا رو امضا کن. آقام با شونه های افتاده کنارش وایساد و لب زد: شکایت به چه دردم میخوره؟ آبروی رفتم و مگه برمیگردونه؟ مرد کلافه سری تکون داد: میگی چی کار کنم آقا؟ تو شکایت تو بکن، بعدش من یه کاری میکنم بفرستنش اون جایی که عرب نینداخت. آقام داغون بود، اما عمران بیشتر عصبی بود تا ناراحت. هرسی از جاش بلند شد و گفت: جناب من شکایت دارم. باید همون موقع که فهمیدم چه گویی خوردی شکایتتو میکردم که الان فیلت یاد هندسون نکنه. حاجی شرمنده، ولی الان بیشتر از شما من تحت فشارم. خبر این افتضاح به خونه آقامم رسیده، نمیتونم هیچی نگم. ترسیده از حرفی که عمران میخواست بزنه لبمو گاز گرفتم و پشت خاله قایم شدم. کاوه اخماش در هم بود و چیزی نمیگفت. اون لحظه دلم میخواست زمین دهم وا کنه و منو ببلعه. آقام انگار با حرفای عمران پی به یه اتفاق بدتری برده بود که ترسیده نگاش کرد و گفت: چی شده پسر؟ چی میخوای بگی؟ نیمه شب بود. جز خانمو بزرگ و خانواده‌اش و خاله ملوک و خانواده‌اش دیگه هیچ اثری از مهمونای عروسی نبود. خانجون گوشه پله نشسته بود و ریز ریز اشک میریخت و من جلوی در مهمون خونه پشت خاله قایم شده بودم. انگار زمان از حرکت وایساده بود. انگار هر دقیقه 1000 سال بود. عمران که خواست دهن باز کنه زانوهام سوس شد و روی زمین نشستم. خاله ترسیده شونه‌هامو ماساژ میداد. خاله بمیره واسط. ای جز جیگر بگیری رضا که این خانواده رو انداختی تو دومن ما. زهرا بپر یه لیوان آبقند بیار براش. یالا. زهرا بی معطلی دوید و من دعا میکردم از آسمون سنگی چیزی بباره، ولی عمران دهن باز نکنه. حاجی این پسره دختر تو بی آبرو کرده. خواستم آبروی شما رو بخرم اما آبروی آقامو ریختم حاجی. خاله چنگی به صورتش زد و گفت: وای خدا مرگم بده، بدبخت شدیم. دیدم که آقام دستش رو قلبش گذاشت و رو زمین نشست. کاوه که تا اون لحظه لب یه باغچه نشسته بود عصبی حمله کرد به عمران: بیناموس اسمشو به زبون نیار. تو اگه راست میگی و اینا رو میدونستی اینجا چه غلطی میکنی؟ چرا دست میذاری رو دختری که میدونستی دلش با یه نفر دیگه است؟ به چه حقی حرف از آبروش تو جمع میزنی؟ بی غیرت، میکشمت، به جون خودش قسم میکشمت. دوباره با هم گلاویز شدن. خاله بهت زده نگام میکرد و صدای ناله های خانجونم از میون بد و بیراهایی که عمران و کاوه نثاره هم میکردم به گوشم میرسید. بس کنی دیگه، بذارید ببینیم چه خاکی تو سرمون شده. هی صابر، چقدر گفتم دختر رو نباید ول کرد به امون خدا. هی گوش نکردی. گفتم دختر رو باید زود شوهر داد، به خرجت نرفت. حالا هم بفرما تحویل بگیر.
خانم بزرگه بود که داشت وسط دعوا از آب گلالود ماهی میگرفت. نگاهم افتاد با آقام که مستحصر روی زمین نشسته بود و بهش نگاه میکرد. خان داداش، دروغ میگن. اینا همه دروغ میگن. اینا کمر همت بستن منو زمین بزنن. دختر من از برگ گلم پاکتره. صدای بغض کرده و لرزونش آتیشم میزد. این که حتی وسط اون مهلکه هم پشتی منو میگرفت نابودم میکرد. قطره اشک سمجی که توی چشمم لونه کرده بود بالاخره لغزید و شروع به باریدن کرد. خاله سرشو به صورتم نزدیک کرد و گفت: خاله، این پسر راست میگه؟ آره. خجالت زده سر به زیر انداختم و چشمامو رو هم فشار دادم. خانمو پوزخندی زد و گفت: چی میگی برادر من؟ یه نگاهی به دور و برت بنداز، ببین چی به سر خودت آوردی. تو با این کارات نه تنها خودتو بی‌آبرو کردی که حتی آبروی خاندانمونم بردی. حرفاش عین نمک روی زخم بود. سوز مینداخت به جون تن زخمی آدم. خانجون بی هوا هجوم آورد سمت کاوه و شروع کرد به مچ زدن به سینش. خدا ازت نگذره. آخرش کار خودتو کردی. آخرش بیچارمون کردی. کاوه دستاش افتاده و نگاهش به زمین بود و هیچ تقلایی نمی‌کرد. سنگینی نگاه در همسایه رو از پشت پنجره‌های خونه هاشون که دوزهی از پس پرده به این بی‌آبرویی چش دوخته بودن حس می‌کردم. دلم می‌خواست همون لحظه ملک الموت بیاد سراغم و شر خودم و زندگیمو از سر این بیچاره ها کم کنه. اون لحظه فکر می‌کردم بدترین و سخت‌ترین لحظه عمرمو طی می‌کنم. اما خبر نداشتم که با اومدن حاج حسن و خانواده‌اش اوضاع خرابتر از قبل میشه. در خونه که با حرص به دیوار پشتش کوبیده شد همه زبون به دهن گرفتن. سهره خانم با صورتی سرخ شده از حرص تو آسونه در حیاط وایساده بود و به دور و برش نگاه میکرد. دست درد نکنه همدم خانم. خدا خیرت نده با این دختر بزرگ کردنت. چقدر این مهتاج بدبخت گفت و من باور نکردم. چقدر این دختر بیچاره دم گوش من خوند که کل محل میگن این دختره با پسر نامحرم جیجی باجی داشته. اما من باور نکردم. ای خدا، کاش منو میکشتی این رسوایی رو نمیدیدم. و همونجا دم در روی پله ها نشست. از پشت سرش حاج حسن رو دیدم که به زور میتونست راه بره. کمرش خم شده بود. پای چپش رو روی زمین میکشید و لنگون لنگون وارد حیاط شد. بی آبرو شدم. شرف واسم نمون. یوم زحمت کشیدم یه شبه همش به باد رفت. کل شهر الان دارن از شرف به باد رفته ی عروس حاج حسن میگن. آقام خجل و شرمنده سر به زیر انداخته بود و حرفی نمیزد. یعنی حرفی نداشت که بزنه. مهتاج با آرایشی ماسیده و خراب شده پشت سر زهره خانم وایساده بود و شونه هاشو ماساژ میداد. مرد درجه دار که تموم مدت یه گوشه وایساده بود و شاهد ماجرا بود کمربندش رو کمی جابجا کرد و گفت: هی پسر، با تو هم. از کجا میدونی این یارو دست برده به ناموس مردم؟ یعنی شاهد داری؟ روی صحبتش با عمران بود. گاهی با خودم فکر میکنم چطور اون لحظه‌ای که عمران سرد و یخزده نگام کرد و اون حرفا رو زد جون ندادم و نمردم. نگاه سرد و خالی از هر نوع احساسی به هم انداخت و گفت: خودش گفت این بلا رو توی پستوی بقالی سرش آورده. نشون به اون نشون که پالتوشم اونجا جا گذاشته. خدای من، عمران چطور میتونست اینقدر راحت زیر قولش بزنه و آبروی منو بیشتر از اون چیزی که رفته بود ببره؟ سهره خانم با شنیدن این حرفای عمران شروع کرد به جیغ کشیدن. ای خدا بگم چی کارت کنه دختر. بچه‌مو بدبخت کردی. پسر ساده من. بی آبروی این و اون به تو چه که خودتو انداختی تو هچل. الان میخوای چه غلطی بکنی؟ هان، طلاقشم بدی لکه ننگش تا ابد رو پیشونی خاندانمون میمونه. مهتاج عصبی دست به کمر زد و گفت: طلاق چی؟ کشک چی؟ اینا عقدشون باطله. یکی از شروط عقدشون دوشیزه بودن عروسه. وقتی نباشه میشه دغل و حیله. مگه نه امیر آقا؟ با سر به شوهرش که پشت سرش وایساده بود اشاره کرد و اونم با شرمندگی سری تکون داد. دیگه نفهمیدم چی به سرم اومد. نفهمیدم اون جمعیت کی رفتن خونه هاشون یا اصلا تا خود سحر بالا سر آقام نشستن و نشخوار بدبختیامونو کردن. تو یه لحظه حیا جلوی چشمم تیره و تار شد و با درد شدیدی تو کمرم از حال رفتم. با صدای گریه های زنی چشمامو از هم وا کردم. سحرا بالا سرم نشسته بود و زار زار گریه میکرد. تا چشمش به پلکای نیمه بازم افتاد گریه هاش اوج گرفت. دختر، این چه کاری بود با خودت کردی؟ ببین به چه روزی افتادی؟ تو الان باید تو هجرت می بودی من واسط کاچی می آوردم. نه این ریختی اینجا افتاده باشی و کسی نگه خرت بچن. بدون تو شک روی فرش خوابیده بودم و سحرا یه پتوتا کرده بود و زیر سرم گذاشته بود و لباس عروس توی تنم رو در آورده بود و عینه آینه دق در کمد آویزون کرده بود. آسمون کاملا روشن شده بود ولی کت و دامن توی تن زهرا نشون میداد زمان زیادی از شب عروسی نگذشته. نهایتاً 5-6 ساعت. دلم میخواست چشمم رو هم بذارم و
دیگه هیچ وقت بیدار نشم، ولی ممکن نبود. بغض کرده نالیدم: آقام کجاست؟ فینفینی کرد و گفت: با خانموت رفتن ژاندارمری. کاوه رو بردن، اونا هم رفتن واسه شکایت. روم نشد از عمران بپرسم. میدونستم بعد از اون اتفاقا دیگه من و عمران هیچ دخلی به هم نداریم. صدای ناله های خانجون و دلداری خاله ملوک از اتاق بغلی می اومد. صحرا عین ابر بهاری اشک میریخت و من مست شده نگاش میکردم. کلافه از جاش بلند شد و گفت: بذار برم یه چی بیارم بخوری. شام که نخوردی، امروزم که هیچی. با اینکه به بهونه آوردن ناشتایی از اتاقم رفت، کاملا میفهمیدم از دست نگاه‌های گیج و منگم فرار کرده. انگار کلافه بود و به زور داشت تحملم میکرد. خودمو کشوندم پشت پنجره و زور زدم به حیاتی که انگار بازار شام بود. بشقابای ملامین خورد شده کف حیاط و دونه‌های برنجی که نصیب پرنده‌های آوازخونه محل شده بودن. هیچ حسی نداشتم. عین دیوونه‌ها. نه غم، نه ترس، نه حرص. منگ. آدمی که یه شبه همه چیزشو باخته باشه دیگه از چی باید بترسه؟ با صدای زنگ در حیاط سر جام تکونی خوردم و قلبمو چنگ زدم. زهرا سفره به دست دوید سمت در. آقام و خانمو بزرگه و مسلم بودن. خانمو زودتر از آقام اومد تو حیاط و با حرص در دیگه بزرگی که دمر افتاده بود کنار باغچه رو با پاش لگد کرد. آبرو واسمون نمون صابر. مرد مومن، دیدی که پسر حاجی هم دخترتو گردن نگرفت. چرا از اون یلغوز شکایت نکردی؟ میذاشتی بیاد عقدش کنه ببره شر این بی آبرویی کم بشه از سرمون. آقام یه شبه قد 10 سال پیر شده بود و کمرش دلا شده بود. بدون اینکه چیزی بگه راه مهمون خونه رو پیش گرفت و حرص خانمو رو بیشتر از قبل در آورد. خانمو عصبی دور و برش رو نگاه کرد و تا خواستم پرده اتاقمو بندازم نگاهش افتاد بهم و داغ دلش تازه تر شد. پیرمرد 70 خورده ساله با دیدن من چنان رگ غیرتش به جوش اومد و دوید سمت اتاقم که ترسیده جیغ بلندی کشیدم و کنج دیوار قایم شدم. هی مسلم، بیا که این بی آبرو اینجاست، باید ادبش کنم. صابر که زده به رگ بی غیرتی، خودم باید یه کاری کنم. با لگد در اتاقو باز کرد و توی حرکت کمربند شلوارش رو کشید و دور دستش تاب داد و گفت: آدمت میکنم دختره ی هرزه. اولین ضربه کمربندش دقیق نشست روی کتف و گردنم، درست جایی که کاوه بوسه ی حروم نشونده بود روشو نابودم کرده بود. خدا رو شو که آقات خریت کرد و نذاشت تا بشی عروس من، که به خدا قسم اگه من جای حاج حسن بودم همون دیشب سر تو بیخ تا بیخ میبریدم. با این حرفش فیل مسلمم یاد هندستون کرد و با لگد افتاد به جونم. درست این کاوه هیچ تقلایی نمی کردم. شاید چون خودم و مستحق اون باز می دیدم و لایق زجر کشیدن. مسلم چنان با حرص و لگد به پهلوم می زد که هر کس نمیدونست خیال می کرد اون داماد جشن نیمه کار مونده یه دیشب بوده. بکش کنار پسر نمک به حروم، مگه من مردم که تو دست رو دخترم بلند می کنی؟ صدای آقام بود. از درد و شرم چشمم رو هم فشار داده بودم و فقط میتونستم صداشو بشنوم. با صداش ضربه های مسلم قطع شد و من تو خودم جمع شدم. حاجمو، این دختر عین لکه ننگه. انتظار ندارید که ناز و نوازشش کنم. تو چی کار حسنی این وسط؟ لکه ننگم باشه واسه منه. راتو بکش برو، نمیخوام ببینمت. صدای آقام از حرص میلرزید. یه گوشه افتاده بودم و با هر نفسم درد بود که دوچارم میشد. خانم رو با آقام گفت: بی غیرتی هم دیگه حدی داره صابر. دخترت خرابی بار آورده. شدی منگوش نمای شهر، اون وقت تو صدا تو رو پسر من بلند میکنی. آقام در جوابش گفت: دختر منه، اجازه نمیدم هیچ بنی بشری دست روش بلند کنه. اگه قرار باشه خونش به دست کسی ریخته بشه اون منم، نه تو و پسر یلغوزت. صدای نفسای پرهرس خانمو رو میشنیدم. میدونستم این حرفای آقام خیلی واسش گرون تموم میشه. از خودم بدم اومد، از اینکه حتی توی اون شرایطم آقام پشتم بود. چند دقیقه بعد صدای بسته شدن در حیاط اومد و من حد زدم خانمو و مسلم رفته باشن. کاش نمیرفتن. کاش آقام میذاشت زیر مشت و لگدای مسلم جون بدم. با رفتن اونام آقامم از اتاقم رفت. به محض رفتنش سر و دوید تو اتاق. چشممو باز نکردم تا ببینمش، ولی صدای فینفین دماغش نشون میداد که گریه میکنه. سعی کرد بلندم کنه. تمام تنم کوفته و زخمی بود، ولی قلبم بدتر. چرا خانجون نمیومد بغلم کنه و دلداریم بده؟ چرا هیچ خبری ازش نبود؟ زهرا دستمال نخی که همراهش بود رو با کمی آب از پارچه که توی اتاق بود نمدار کرد و گوشه لبم کشید. خدا ازش نگذره. ببین به چه روزی انداخت دختر نازنینو. با صدایی که انگار از ته چاه در میومد نالیدم: خانجونم کجاست زهرا؟ نفسشو عین آه بیرون داد و گفت: حالش خوب نیست، شوکه شده، باورش نمیشه. رکسانا، منم باورم نمیشه. آخه چرا همچین کاری با خودت کردی دختر؟
لبام لرزید و گفتم به زور بود به خدا، من که نخواستم. زهرا مات و مبهوت نگام کرد، عین برق گرفته ها. قطرات اشکم از روی گونم سر می‌خوردن و شوری اونا باعث می‌شد چاک بغل لبم حسابی بسوزه. با گریه گونه له شدم و بوسید و گفت بمیرم واسه دل دختر خاله، خدا خودش یه نگاهی بهت بندازه. به زور از سر جان بلند شدم. دست راستم به شدت درد می‌کرد، ولی سعی می‌کردم به روی خودم نیارم. از جام که بلند شدم، زهرا هور زده دستمو گرفت و گفت کجا میری دختر؟ بغض کرده لب زدم. باید خانجونمو ببینم. دستمو محکم گرفت و درد تو بند وجودم پیچید. تو رو خدا الان نه. اون حالش خوب نیست رکسانا. فعلا نمیخواد ببینتت. دردناکتر از اون زخمای روی تن و بدنم درد حرفی بود که از زبون زهرا شنیده بودم. خانجون حتی دلش نمیخواست صورتمو ببینه، چه برسه به اینکه حرفامو بشنوه. خجالت زده و شرمنده یه گوشه نشستم. زهرا به بهونه پختن غذا از اتاق زد بیرون و تنهام گذاشت. سرمو گذاشتم روی زانوم و شروع کردم اشک ریختن. به حال آقام و آبروی رفتش، به حال خانجونم و دل شکستش، به حال عمران و غرور له شدش، به حال خودم و بخت سیاه و لکه ننگ رو پیشونیم. تا بعد از ظهر تو اتاق تنها موندم و کسی سراغی ازم نگرفت. زهرا تک و تنها توی حیاط تاب می‌خورد و سعی داشت ریخت و پاشای شب قبل رو جمع کنه. پشت پنجره نشسته بودم و نگاش می‌کردم. خورد ظرفا رو با جارو خاک انداز جمع می‌کرد و هر از گاهی کمرش رو صاف می‌کرد و اشک روی صورتش رو پاک می‌کرد. صدای پچ‌پچ آقام و خانجونم از مهمون خونه میومد. نبود زهرا رو غنیمت شمردم و از جام بلند شدم. پهلوم به شدت میسوخت و کتفم هم درد می‌کرد. سلانه خودم رو رسوندم به در نیمه باز مهمون خونه و به دیوار چسبیدم. حاجی، الان چه گلی به سرمون بگیریم؟ اینا عقد کردن. مثل اینکه حاج حسن رفته از مولا پرسجو کرده. اونم گفته عقدشون باطله. هنوزم که ثبت دفترخونه نشده. میگن شما ما رو گول زدین. ولی حاج صابر، عمران که خبر داشته. مگه ندیدی خودش دیشب گفت. خود رکسانا بهش گفته بوده. خانجون یه جوری موقع آوردن اسمم با خودش کلنجار میرفت که انگار از اسمم هم نفرت داشت. چی بگم زن؟ نمیشه برم التماسشون بکنم بیا دختره رو ببره که آبرومون بیشتر از این نره. حق داره. هر کسی تو این اوضاع به فکر خودشه. مخصوصا حسن که یه اسم و رسم درست درمون داشته. پس ما چی حاج صابر؟ تکلیف ما چیه این وسط؟ چشممون کور، خودمون باید تقاص غلطی که کردیم و پس بدیم. چقدر همه گفتن لوسش نکن، به خرجم نرفت. حالا هم حقمه. شاید بقیه یه چیزی میدیدن که ما نمیدیدیم. سرشکسته و داغونتر از قبل برگشتم تو اتاقم. حس بدی بود، شاید بدترین حس دنیا. اینکه حتی عزیزترین افراد زندگیتم عین یه جسم بی‌ارزش بهت نگاه کنن. و بدتر از اون حسی بود که خودم به خودم داشتم و تموم این توهینا و تحقیرا رو حق خودم میدونستم. دوباره پشت پنجره نشستم و زور زدم به زهرا. ظرفای شکسته رو جمع کرده بود و حالا سعی داشت ظرفای سالم مونده رو توی حوض بشوره. با صدای زنگ در حیاط از روی چارپایه کوچیک فلزی بلند شد و نم دستاشو با چادر بسته شده دور کمرش گرفت. کیه؟ حاجی، من دختر تو میخوام. خودم عقدش میکنم. صدای کاوه بود که با مشت افتاده بود به جون در حیاط. زهرا با شنیدن صداش ترسیده برگشت سر جاشو، ظاهرا خودشو مشغول کارش کرد. انگار که آقام از قبل بهش دستور داده بود در رو واسه کاوه باز نکنه. دلم میخواست برم و خرخرش رو تو چنگم بگیرم. بیشتر از خودم از اون نفرت داشتم. دلم میخواست سرش داد بزنم و ازش بپرسم تا الان کجا بوده؟ چرا تو آبرومو ریخت، گورشو گم کرد و رفت؟ چرا درست شب عروسیم پیدا شد؟ حاجی، تو رو خدا بذار بیام حرف بزنم. حاجی به خدا من نمیخواستم آبرو تو ببرم. حاج صابر، باز کن این در لعنتیو. نه تنها آقام بلکه تک تک آدمای تو خونه هم صدای التماسای کاوه رو نشیده میگرفتن. در عوض تک تک همسایه ها در و پنجره هاشون رو باز کرده بودن و هر کدوم فحش و بد و بیراهی نثارش میکردن. چند دقیقه پشت در موند و با داد و فریاد التماس آقامو کرد. بعد انگار که مردای محل به جونش افتاده باشن، صدای دعوا تو کوچه بلند شد. سر و هلهلکی و دستپاچه ظرفا رو آب میکشید و آقام از توی ایوون به صدای دعوا گوش میکرد. تا غروب صدای همهمه و شلوغی به پا بود و چند باری چند تا از بزرگای محل اومدن تا با آقام حرف بزنن. ولی حتی آقام اجازه نداد در حیاط به روشون باز بشه. هوا تاریک شده بود و من به زور زهرا 2 قاشق از شام شب عروسی تو دهنم گذاشته بودم. شامی که هر چقدر منتظر داماد مونده بودم خبری ازش نشد و به جای اون خروار بغض خورد داده بودم. هوا تاریک شده بود و کوچه خلوت.
که دوباره زنگ در حیاط به صدا در اومد. آقا مصطفی و کلافه توی ایوون چرخید و گفت ای بر پدر و مادر مردم آزار لعنت. بعد انگار کاسه صبرش لبریز شده باشه دستی به سیبیلش کشید و پا برهنه هجوم برد سمت در. قلبم از ترس کاوه و درگیریش با آقام به تپش افتاد. زهرا ترسیده از جا پرید و پشت بند آقام، خانجون و خاله مولوی دویدن سمت حیاط. اما با باز شدن در حیاط